درودهای گرم خدمت شما همیهنان گرامی. یکی دیگر از برنامه‌های گذر از تاریکی و خدمت شما تقدیم می‌کنیم. این برنامه همزمان از رادیو صدای ایران در هیوستون تگزاس نیز پخش می‌شود. از جناب توکلی مدیر رادیو سپاسگزار هستیم برای پخش مستقیم برنامه امروز رو من اختصاص دادم به امپراتوری مالی آقای علی خامنه‌ای رهبر جمهوری اسلامی، زیرا که امپراتوری مالی او هم به لحاظ میزان ثروت و هم به لحاظ گستردگی در مسائل مختلف اقتصادی و سرمایه‌گذاری و مالی یکی از کم نظیرترین ها در جهان است. علی خامنه‌ای که جانشین روح الله خمینی رهبر اولی جمهوری اسلامی است، در واقع یک مافیایی رو که از زمان خمینی آغاز شده بود رو تحویل گرفت، ولی توانست در دوران خلافت خودش اون رو گسترش بدهد و امروز به صورت یک سازمان بسیار گسترده و مقتدر مالی و سیاسی در جهان عمل بکند. همه به خاطر دارم که زمانی که آقای خمینی به جان آمد وعده داد که آب و برق رو مجانی می‌کند، اتوبوس رو مجانی می‌کند، پول نفت ملت ایران رو به سر سفره‌های آنان می‌آورد و بالاتر از این حتی وعده داد که به این هم اکتفا نکنید، ما می‌خواهیم شما را به مقام عالی انسانیت برسانیم. اما امروز آنچه که از خمینی باقی مانده است کشوری است که علیرغم همه ثروت‌های بیکرانی که دارد، نفت و گاز سرشار ایران، معادن بسیار غنی از فلزات گرانبها، مس و بسیاری معادن و کانها و شرایط بسیار خاص جغرافیایی که دارد برای تولیدات کشاورزی و دامپروری، می‌بینیم که کشوری فقیر، فلاکت زده، تقریبا از هم گسیخته، با مردمانی معتاد و بسیاری از خانواده ها که برای امرار معاش یا به تنفروشی زنان و دخترانشان پرداخته‌اند و یا به فروش اعضای بدن. در واقع امروز وقتی که می‌نگریم اندکی به گذشته، به سالهای نه چندان دور، شاید حدود 3 دهه و اندی، متوجه می‌شویم که چه دروغ بزرگی به ملت ایران گفته شد و چه نیرنگی و بیگانگان چیدن برای دروغ بردن خمینی و خمینی چگونه توانست با دروغ پردازی‌های خود مردم ایران رو به آن بیراهه‌ای ببرد که امروز در شرایط بسیار اسفناکی قرار گرفت. اما نشان می‌دهد که امروز حدود 80% ملت ایران زیر خط فقر به سر می‌برد. این فقر نه تنها یک فقر اقتصادی و مالی است، بلکه یک فقر اجتماعی است. یعنی بسیاری از دانش آموزان ایرانی و نوابغان ایرانی امروز از رفتن به کلاس‌های درس محروم هستند. بسیاری از جوانان نمی‌توانند به علت اینکه دانشگاه‌هایی که در دوران رژیم شاهنشاهی مجانی بود و امروز به علت هزینه‌های سرسام‌آور تحصیل هزینه این دانشگاه را پرداخت بکنند، به تحصیل دسترسی پیدا بکنند. مردمانی که امکانات مالی برای اونها برای انجام عملهای جراحی و در واقع وضعیت مطلوب پزشکی که هر انسانی امروز میتواند انتظار داشته باشد که حکومتش را فراهم کند فراهم نیست، در صف بیمارستان‌های نیمه دولتی که آن هم بایستی با بسیار مشقت وسایل عمل و بسیاری چیزهای دیگر رو از بازارهای سیاه تهیه بکنند و به این ترتیب از بهداشت و درمان محروم هستند. کسانی که محروم هستند از فرصت‌های شغلی، نمی‌توانند کاری به دست بیاورند، محروم هستند از تهیه مسکن و بسیاری محرومیت‌های دیگر که رژیم
آقای خمینی و پس از او خامنه‌ای بر اونها تحمیل کرد. اما در برابر همه این نابسامانی‌هایی که در مملکت هست می‌بینیم که آقای خامنه‌ای و اعضای خانواده او روز به روز ثروتمندتر می‌شود و ثروت‌های افسانه‌ای که امروز شاید قابل گفتن نیست، یعنی رقم و عدد درستی نمی‌شود داد از ثروتی که وجود دارد، زیرا که شامل زمین‌های بسیاری، کارخانه‌های بسیاری، سهام بسیاری، پول‌های نقدی است که در بانک‌های داخلی یا خارجی به ودیعه گذاشته شده و عمدتاً در بانک‌های خارج، و یا به صورت کارخانه‌ها، به صورت کارگاه‌ها، به صورت مجتمع‌های مسکونی، به صورت مجتمع‌های بازرگانی و بانک‌ها، مؤسسات مالی و بسیاری از رشته‌های دیگر. این تشکیلات عظیم مافیایی علی خامنه‌ای نفوذ کرده است و بخش‌های مهم اقتصادی کشور رو در کنترل دارد، همانطور که سیاست و بسیاری از امور نظامی در کنترل آقای رهبر قرار. به هر حال در یک مملکتی که دارای منابع بسیار سرشار است و مردم اون مملکت می‌توانستند اگر از یک حکومت درست و پاکدامن برخوردار بودند، از یک رفاه نسبی برخوردار باشند، عدالت اجتماعی در مملکت باشد و بتوانند یک زندگی آبرومندانه آغاز اون مملکت با توجه به ثروتی که دارند، به وسعت جمعیت و درآمد سرشاری که مملکت دارد داشته باشند، امروز می‌بینیم که از همین‌ها محروم هستند. ثروت رژیم رو نمی‌شود به درستی حد زد، برای آنکه وقتی که رهبر در شرایطی هست که جز غارت و چپاول مملکت چیزی در مخیر او نیست، به طبع افرادی که دور و بر او هستند، از نظامی و غیر نظامی، از وکلات و معمم، همه سعی میکنند که در این سرقت و غارت سهیم بشوند و اموال مردم رو به یغما ببرند. و به همین جهت است که ما میبینیم که هر آینه که یک گرفتاری پیش میآید، یک اختلاس بزرگی برملا میشود و صحبت از رقم‌های افسانه‌ای و سرسام‌آور است، رهبر بلافاصله از ترس اینکه مبادا معلوم میشود که ثروت او چقدر است و دزدی‌هایی که او و فرزندانش کرده‌اند چه میزانی است، بلافاصله به صحنه میآید و از طرفین دعوا میخواهد که کوتاه بیاید. و در اینجاست که همگان به طبع سوء استفاده میکنند، از رئیس بانکی که میتواند چند صد میلیارد تومان را به سرقت ببرند تا رئیس قوه قضاییه و برادران او، برادران لاریجانی که در رشته زمینخواری تخصص دارند و بسیاری از زمینهای عمومی و دولتی رو به نام خودشون کردن با سندهای جعلی و بسیاری فجایع دیگر که سپاه پاسداران میکند در قالب در دست داشتن بنادر و گمرکات کشور و یا دیگرانی که هر کدام به نوعی تولیت جایی رو در اختیار دارند، مثل آستان قدس رضوی یا معصومه در قم یا عبدالعظیم در شهر ری و یا جمکران در قم که آن هم برای خودش بارگاه و جبروتی پیدا کرده است و رقم‌های افسانه‌ای و درآمد از جیب مردمانی که خرد باختند و در واقع اسیر افکار پوسیده و ملایان شده‌اند می‌ریزند و اینان این ثروت بادآورده را می‌خورند. فرزندان اینها در اتومبیل‌های چند صد میلیون تومانی در خیابان‌های شهرهای بزرگ ایران مانور می‌دهند و به ریش مردمانی که در واقع بیخردی پیشه کردند و عوام فریبی ملایان رو با جان و دل خریدن و از جان و مال و ناموس خود در برابر اینها گذشتن صرف نظر کرده‌اند، میخندند و میخندند.
ثروت خامنه‌ای در واقع روزخوان دیروز و رهبر امروز همونطور که عرض کردم غیر قابل شمارش است، از شمارش خارج است. توسعه بانک‌ها و مؤسسات مالی و سرمایه‌گذاری‌ها در رشته‌های مختلف در کشورهای مختلف به قدری زیاد است که حقیقتاً تحقیق کردن درباره او شاید نه ماه‌ها بلکه چند سال وقت می‌خواهد و برای اینکه به درستی انسان بتواند بگوید که این مافیای مالی چگونه عمل کرده است و چگونه عمل می‌کند، برای اینکه راه‌های فرعی بسیاری رو اینها ایجاد کردند و در واقع یک شرکت خود به چند زیر مجموعه تقسیم شده است در چند کشور مختلف که ردیابی اینها بسیار کار مشکلی است. در صورت خمینی ثروتش رو از راه‌های مختلف به دست می‌آورد. خامنه‌ای اولا ایشون سید است و بعدم رهبر است. خب از خمسی که مسلمانان بایستی پرداخت بکنن از هر دو سو رو میبرد. از یک طرف که مشتهد است از زمان غیبت امام معصوم یعنی امام زمان به جانشین او میرسد که به طب آقا ادعا میکند که جانشین امام زمان است و در نتیجه آن بخش از خمس به او میرسد. بخش دیگر هم که اساساً بخشی است که به سیدها تعلق می‌گیرد و سید هم هست به طب این خمس رقم بسیار قابل توجهی از درآمد. اما درآمدهای اصلی دیگر او از واحدهای دیگری که در طی این سالها در کشور چه از هنگام زنده بودن خمینی ایجاد شده است و چه پس از مثل ستاد اجرای فرمان امام که امروز یکی از بزرگترین در واقع کانون‌های ثروت در دست علی خامنه‌ای است و آنطور که پیش‌بینی کرده‌اند می‌گویند که ثروت این ستاد امروز بالغ بر 95 میلیارد دلار است و این ثروت افسانه‌ای در انحصار آقای سید است. اما در کنار او بنیاد 15 خرداد است، بنیاد جانبازان است، بنیادهای بسیار دیگری که درست کردن مثل بنیاد قرآن که بودجه‌های بسیار کلان و قابل توجهی دولت هر سال ناگزیر است که به اینها اختصاص بدهد. اینها هم همه در واقع بخشی از اون ثروتی هستند که در اختیار خامنه‌ای است به عنوان رهبر و او هست که تصمیم می‌گیرد که چگونه این ثروت رو خرج کند. بهتر در واقع او برای خرج یک چنین ثروتی نه تنها دارای اختیار تام هست بلکه این قدرت رو دارد که به هر کس که می‌خواهد این ثروت رو واگذار کند. بذار می‌بینیم که بسیار راحت امروز علمای وجود دارند یا آیات اعظامی وجود دارند که مردود شمرده می‌شوند و کسانی وجود دارند که خودشون رو به آقای علی خامنه‌ای فروختند، کسانی که در حداقل تحصیلات مذهبی از او بسیار بالاترند اما امروز نه تنها به دستبوس او بلکه به پابوس او می‌روند. افرادی مثل مکارم شیرازی، ناصر مکارم شیرازی، اینها خودشون رو به پول فروختند و در نتیجه از مزایای امروز استفاده می‌کنند که کسانی که چنین نکرده‌اند و حتی رهبری خامنه‌ای رو به لحاظ مذهبی قبول ندارند اونها در انزوا سر می‌برند و در واقع جایی از اعراب ندارند. بنابراین اگر من بخواهم یک دو به صورت خلاصه عرض بکنم، ستاد اجرای فرمان امام، بنیاد مستضعفان، بانک سینا و در واقع بانک پاسارگاد، شرکت برکت و بسیاری از سازمان‌های دیگر و تولیت وزنی و معصومه و جمکران و در واقع شهرره یا حضرت عبدالله است. اینها همه
به اضافه خمسی که آقا دریافت میکند منابع مختلف مالی رهبر است. اما ببینیم که شروع این به اصطلاح مافیای مالی و سیاسی از که بوده است. در واقع برمیگرده به دوران خمینی. زمانی که خمینی وارد ایران شد، همیهنان عزیز به خاطر دارند که اول دستور داد که روحانی نمیتوانند رئیس جمهور بشن. برای اینکه فکر میکرد در اون مرحله با این وعده های پوچی که در نشر داده است این هم سازگاری ندارد. لذا در مرتبه اول افراد رو کار آوردن. اول که باز از فرد سوس عنصری که نمیتوانست نه در مقابل خمینی بایستد و نه در مقابل این آخوندهای تبهکار مکار، و بعد هم فرد دیگری رو حمایت کرد و رهبر کرد مثل ابوالحسن بنی‌صدر که او هم دارای جرأت کافی نبود و در این حال فرد سیاسی و پخته هم نبود. او آدم بسیار ساده بود که ساده لوحی او در واقع عامل اصلی انتخاب او بود برای ریاست جمهوری و خمینی میخواست که شرایط توسط او برای خودش فراهم. و دیدیم که در همون زمان کسانی که در حلقه اولیه یا لایه اولیه اون هرم قدرت مافیایی خمینی بودن مثل احمد پسرش و مثل علی اکبر بهرمانی، همین آقای هاشمی رفسنجانی و همین آقای علی خامنه‌ای و آیت الله بهشتی، اینها کسانی بودند که در واقع اون حلقه اولیه قدرت مافیایی رو در جمهوری اسلامی به وجود آورد. اینها کسانی بودند که پس از اینکه جنگ آغاز شد جنگ رو اداره کردن، طولانی شدن جنگ، قتل‌هایی که انجام شد، کشتارهایی که در اون زمانها انجام شد و فسادی که در مملکت گسترش پیدا کرد همه و همه زیر نظر اینها. بعد از اینکه بهشتی در اون حادثه انفجار کشته شد، فرصت پیش آمد برای هاشمی رفسنجانی و همین آقای علی خامنه‌ای که اینها یکتاز بشن و در واقع در این فکر افتادند که احمد خمینی رو هم حذف کنند. چرا؟ به دلیل اینکه در همان زمان وقتی که اینها در دهه 60 سبب شدند که بنی‌صدر از کار برکنار بشود به دست خمینی، به فرمان خمینی، من یک خاطره دارم. آقای هاشمی رفسنجانی در جمع وعاظ در تهران صحبت میکرد و ایشون اعلام کرد که اسلام بنی‌صدر با اسلام فیضی خیلی تفاوت داشت و ما ناگزیر شدیم که بنی‌صدر رو کنار بگذاریم وگرنه چگونه میتوانستیم جواب خدا و رسول خدا رو بدهیم. منظور فرمایید هاشمی رفسنجانی خودش رو نماینده خدا میدانه، همونطور که علی خامنه‌ای میدانه و او میگوید که اسلام بنی‌صدر با ما فرقش و در واقع چند چیز رو داره در این گفته خودش ثابت میکنه. یک، قدرتی رو که ما داریم. دو، این که اسلامی رو که با اسلام ما سازگار نباشه ما رو کنار خواهیم. و سوم، این که در واقع شبکه‌ای که ما تشکیل داده این کشور رو داره اداره میکنه. به تعبیری آقای خمینی هم تحت امر ما هست. در واقع این سخنان هاشمی رفسنجانی یک چنین تعابیری میتواند داشته باشه. خب اینها تن قدرت رو کشیده بودن، بعد آمدن قوای سگانه رو میان خود تقسیم کردن. آقای هاشمی رفسنجانی شد رئیس قوه مقننه، رئیس مجلس. این آقای علی خامنه‌ای شد رئیس جمهور و اون آقای بهشتی هم شد رئیس قوه قضاییه. یعنی در واقع قوای سگانه مملکت رو این سه نفر به تیور خود در آوردن. احمد خمینی هم صرفا نقش یک واسطه و
سکرتر رو بازی میکرد برای پدرش. پس از اینکه بهشتی در اونجا کشته شد و خامنه ای هم مورد سوء قصد قرار گرفت و مدتی بستری شد، هاشمی رفسنجانی این فرصت رو پیدا کرد که موقعیت کم نظیر رو بر خودش دست و پا. بعد با سازشی که با خامنه ای کرد، از یک سو احمد خمینی رو از سر راه برداشتن و از سوی دیگر آمد با جعل نامه‌ای خامنه ای رو رهبر کرد که در واقع این آقای علی خامنه ای رهبری خودش رو مدیون به همین هاشمی رفسنجانی اون کرد رهبر. حالا چون رهبر شد، در واقع نظر رفسنجانی این بود که رهبر زیر نظر او کار بکنند. حالا چرا؟ اولا رفسنجانی خودش رو بالاتر از خامنه ای می‌دید، هم به لحاظ تحصیلات حوزوی، هم به لحاظ تجربه و هم به لحاظ سیاسی. و فی الواقع اگر ما بخواهیم این دو رو با یکدیگر مقایسه بکنیم، خامنه ای چیزی است که حتی درجه اجتهادش رو با زور از فیضیه گرفت، با تهدید گرفت و مورد تایید مراجع هرگز نبوده است، مگر خودفروشانی که مثل مصباح یزدی یا ناصر مکارم شیرازی یا دیگران خودشون رو به پول و به قدرت فرو. و از سوی دیگر آقای خامنه ای آدمی بود که از چپ تا راست مرتب تغییر عقیده پیدا می‌کرد و تحت تاثیر اینها قرار بده، به طوری که امروز هم آلت دستی است در بین کسانی که بیتش رو اداره میکنن و کسانی که سازمان‌های امنیتی زیر نظر او اداره میکنن و همچنین سپاه پاسداران. روز به روز منزوی‌تر شد، روز به روز هم بیشتر آلت دست اینها شد. رفسنجانی به خلاف این سیاستمداری بود که یعنی فی الواقع آخوندی بود که سیاستمدار هم بود، روابط خوبی رو داشت با عربستان دنبال میکرد به خاطر اینکه یک توازن قوایی در منطقه ایجاد کنه. با آمریکایی‌ها از همون سالها شروع به گفتگو کرده بود تا اون رابطه‌ای رو که خراب شده بود اصلاح میکنن و به هر روز اگرچه در مسائلی مثل جنایت‌ها، قتل‌های زنجیره‌ای که در واقع قتل‌های سیاسی بودن که اینها لقب زنجیره‌ای بود دادن که اون مطلب رو یک قدری لوز کرده باشن، فساد اقتصادی، انحصارات، در همه اینها این دو با یکدیگر شریک و سهیم. اما رفسنجانی با همه زرنگی‌هایی که داشت کم کم متوجه شد که خامنه ای قدم به قدم دارد قدرت رو از اون میگیره و رو کنار میزند و با جسارت‌هایی که به دختر او کرد و با رفتاری که با پسر او کردن و به مرتبه اخیراً هم رو به زندان بردن و کارهای از این قبیل، در واقع خامنه ای خواست نشان بدهد که در این مافیا دو پدرخوانده وجود ندارد، فقط یک پدرخوانده وجود دارد، آن هم من هستم، علی خامنه. و به این ترتیب می‌بینیم که رفسنجانی کم کم به حاشیه زده شد. اما رفسنجانی هم ارتباطاتی برای خود دارد، صاحب نفوذی هم در بازار، هم در میان جامعه روحانیت، هم در میان اقشار دیگر مردم، به خصوص که مردم ایران مردمانی هستند که سریع همه چیز رو فراموش میکنن و چون رفسنجانی در طی این سالها پس از اینکه توسط خامنه ای به حاشیه رانده شد سعی کرد که خودش رو در زمره اصلاح طلبان قرار بدهد و از اون اصولگرایی که خامنه ای دچار شد و وادارش کردن به این کار فاصله بگیرد تا به این ترتیب یک محدودیتی برای خودش در جامعه کسب. ایرانی ها هم به خاطر در واقع فرهنگ مسلط عاشورایی که در یک سو یزید است و یک سو حسین، یک سو مظلوم است و یک سو ظالم، به طب
وقتی که رفسنجانی پسرش به زندان می‌رود و یا مسائل از این قبیل به او تحمیل می‌شود، خواه ناخواه با اون فرهنگ خاص آشورایی خودشون رو ناگزیر می‌دانند که جهت‌گیری بکنن و بروند به سمت که هاشمی رفسنجانی هست. در این ترتیب با او در واقع نزدیک میشه. به هر حال در این هرم قدرتی که خمینی به وجود آورده بود، بعد از این لایه اول لایه دومی بود و اون در واقع کارگزاران خمینی بودن. افرادی مثل همین آقای مهدی کروبی که امروز مورد نظر آقای علی خامنه‌ای قرار گرفته است. کروبی کسی بود که خمینی به او دستور داد که با دستگاه پارتر با دستگاه ریپابلیکن ها صحبت بکنند و در واقع اون رابط میان خمینی و ریگان و جورج پدر و همچنین صادق طباطبایی فرد دیگری بود که خمینی از او خواسته بود که از طریق وزیر امور خارجه اسبق آلمان با کارتر در ارتباط، چون خمینی در این حال داشت سنگین میشد که در نهایت طرف ریپابلیکن ها رو بگیرد یا طرف دموکرات ها ببیند که چه کسی روی کار میاد. این همان خمینی است که ادعا میکرد که حکومت شاه حکومت وابسته به امپریالیسم آمریکا بود و شعار استقلال آزادی جمهوری اسلامی میداد که در واقع آزادیش رو که امروز مردم ایران با چشم و با پوست و گوش خود لمس میکنن، احساس میکنن. استقلالش رو که میبینیم امروز خطر سراسر مرزهای ما رو تهدید میکند و استانهای مرزی ایران به شدت در معرض خطر هستند به خاطر فساد این رژیم و بی‌توجهی اونها و فقط جمهوری اسلامی است که در اون جمهوری هم چیزی از جمهوری وجود ندارد و تنها چیزی که از همه این شعارها باقی مانده است اسلامی است که آیان از روز اول با خود به ارمغان آوردن با همین فساد و کثافت و توافی که داشتن. لایه سوم اون هرم قدرت خمینی در واقع حلقه اطلاعاتی و امنیتی بود. لایه اطلاعاتی و امنیتی بود که در رأس اون مهدوی کنی بود، کسی که پاسخانه‌ها رو درست کرد، کمیته ها رو درست کرد و بعد هم افراد دیگری مثل ری شهری و فلاحیان بودن که خمینی در واقع اینها رو سربازان غایب امام زمان. و در لایه چهارم سازمان‌های سیاسی و مالی بودن. حزب مختلفه، سازمان مختلفه، سازمان مجاهدین انقلاب اسلامی و سازمان‌های از این قبیل که یا حزب جمهوری اسلامی که اینها در واقع بعد از دهه 60 و ثابت کردن بنی صدر خمینی هم سازمان مجاهدین رو منحل کرد، مجاهدین انقلاب اسلامی البته منظورم هست، و هم جمهوری اسلامی رو که دیگر کارایی نداشت. و همون در پس از این مرحله و پس از فوت خمینی، زمانی که خامنه‌ای روی کار می‌آید، خامنه‌ای در واقع دنباله همون هرم قدرت رو با تغییرات و تنوعات دیگری پی می‌گیرد و سعی می‌کند که در این زمینه اون پایه‌ای رو که خمینی گذاشته است رو حفظ بکند، ولی مسلماً تغییراتی که شرایطی که در دوران خامنه‌ای هست با دوران خمینی عوض شده، بسیاری مسائل تغییر کرده است و در واقع بایستی این کارها را انجام بدن. یک مشکلی که خامنه‌ای پیدا کرد و خمینی نداشت این بود که خمینی به هر حال یک فردی بود که کوچک و بزرگ، استاد و رهبر نمی‌شناخت. مرد وقیحی بود که با کسانی که مربیان او بودن، با کسانی که استادان او بودن در افتاد. میلیون با برادر خودش آقای پسندیدی که معلم او بود، استاد او بود. و در این حال هم
در شرایطی که جامعه جهانی به اون قدرت بخشیده بود، کشورهای غربی رو بزرگ کرده بودن و اموال دستگاه‌های تبلیغاتی رو در اختیار او گذاشته بودن و او در واقع از سوی گروه‌های مرتجع صلح و گروه‌های مرتجع راست به عنوان رهبر شناخته شده بود. سران جبهه ملی به دستبوس او می‌رفتن، مجاهدین به پابوس او می‌رفتن، شریک‌های فدایی خودشون رو فدایی او می‌دانستند و توده‌ای‌ها برای او سینه چاک می‌کردند و مداحانی مثل آقای نوری‌زاده و امثالهم در متن او شعر می‌گفتند، یا افرادی مثل نوری علا برای او مطلب می‌نوشتند و در واقع او رو به عرش اعلی می‌رساندند. خمینی یک موقعیتی داشت که خامنه‌ای هرگز موقعیت رو نداشت. بنابراین اینکه خمینی آمد و رهبر بلا منازع شد و نشست در قم و بعد با اون ترفندهایی که زد آمد به جمالان و شد همه کاره مملکت و تمام تصمیم‌ها با او بود و فرمان او لازم الاجرا بود. خامنه‌ای یک آخوند بود که در واقع نه بضاعت علمی داشت و نه محرومیتی داشت، بلکه حتی به فساد اخلاق هم در ایران شهرت داشت. حالا برای او بسیار مشکل‌تر بود که بخواهد یک شب جای خمینی را بگیرد. در نتیجه او میبایستی عده‌ای رو دور خودش جمع میکرد که توسط اونها بتواند اعمال قدرت. البته در ابتدای هم که از حمایت بیچون و چرای هاشمی رفسنجانی و دار و دسته او و نفوذ او برخوردار. اما در کنار او میبایستی بخشی از سپاه پاسداران رو هم با خودش همگام میکرد. در دوران جنگ خامنه‌ای بارها به جبهه رفته بود، بازدید کرده بود و در نتیجه با برخی از کسانی که بعدا آمدن و از سران سپاه پاسداران شدن ارتباطات نزدیک داشت. خب اینها رو در واقع میشناخت و با ارتباطاتی که اونها داشت اونها رو توانست بخرد و حمایت اونها رو برای خودش بگیرد و در اون سو هم کم کم به این ترتیب عمل کردند که مراجع اگر میخواهند فتوایی بدهند، فتوای آنها بایستی حتما منطبق با فتوای مقام معظم رهبری باشه و به این ترتیب گروه‌های فشاری پیدا شدند که در قم و در مشهد و در هر جای دیگر اگر مولایی پیدا شد فتوایی خاص صادر کند به عنوان یک رهبر مذهبی یا آیت الله یا آیات اعظام، در واقع اینها جلوی او رو بگیرن و ثبت کنند. از نمونه‌هایی که وقاحت علی خامنه‌ای رو نشان می‌دهد رفتار زشتی است که او با استاد خودش منتظری کرد. منتظری او رو به مرجعیت قبول نداشت و گفت مرجعیت شما درست نیست و شما دارید اسلام رو خراب می‌کنید و او با وقاحت تمام در برابر منتظری ایستاد و منتظری رو خانه‌نشین کرد و حتی خانه او رو در محاصره قرار داد و کسانی هم پیدا شدن که خودشون رو به اون فروختن و مراجع دستساز حکومت ساز ساخت حکومت مثل مکارم شیرازی یا فاضل لنکرانی و یا صافی، اینا کسانی بودن که به راحتی خودشون رو به پول و قدرت فروختن و مرعوب خامنه‌ای شدن و آخوندهای ریز و درشت دیگری که به دستبوس و پابوس ایشون رفتند و در بالای منابر اعلام کردند که ایشان وقتی که دنیا آمده یا علی میگفته است و بسیاری دروغ‌ها دیگر و من جمله حدیثی درست کردن. این خیلی جالب است که حدیثی درست کردن برای آقای خامنه‌ای که یک سیدی از خراسان بلند خواهد شد و رهبر ایران. و جالبتر از اون این است که اخیراً حدیثی درست کردن برای آقای اوباما که مرد بلند قامت سیاه‌پوستی در یکی از کشورهای پرقدرت ظهور خواهد کرد و رهبر خواهد شد که اون نشانی از امام حسین. وقت ملتی که میرود
بعض اینها می‌نشیند و در جمکران دعا می‌اندازد و هفته دیگر می‌رود که در واقع نتیجه دعای خودش رو از آنها بگیرد و پول‌هایی که در اونجا می‌ریزند و جمع‌آوری این پول‌ها توسط این دزدان چه می‌شود کرد؟ چه می‌شود گفت؟ با یک چنین ملتی چه باید کرد؟ از ماست که بر ماست. و همین آقای سیدلی هم مثل آقا روح الله یک هرم برای خودش خودش در از قرار گرفت، رهبر معظم انقلاب اسلام. پس از اون بازی گروه محارمی که در کنار او هستند و مانند خمینی فرزند ارشد او مجتبی در واقع نزدیکترین شخص به آقای علی خامنه‌ای است. فرزند خامنه‌ای یک تفاوت با فرزند خمینی دارد و اون این است که خامنه‌ای قصد دارد که مجتبی رهبر او بشود. مجتبی هم در طی این سالها کوشیده است با درست کردن سازمان‌های موازی، یک سازمان اطلاعاتی و امنیتی در کنار وزارت اطلاعات، یک سازمان نظامی در کنار سپاه، یک سازمان فرهنگی در کنار سازمان در واقع وزارت فرهنگ، یک سازمان تبلیغاتی در کنار صدا و سیما. اگرچه او رهبری همه اینها رو دارد، صدا و سیما در اختیار او، وزیر اطلاعات رو تعیین می‌کند، فرماندهان نظامی رو تعیین می‌کند، اما مجتبی خامنه‌ای کوشیده است در طی این سالها با یک موازی سازی دیگر سازمان‌هایی رو به وجود بیاورد که مستقیما زیر نظر او اداره می‌شود و در واقع این سازمان‌ها وزارتخانه‌های کوچکتری هستند زیر نظر آقا مجتبی که در واقع اون وزارتخانه‌های دیگر رو هم اینها کنترل، یعنی کنترل مضاعف. وزیر اطلاعات توسط آقای خامنه‌ای تعیین می‌شود، اما دستگاه اطلاعاتی که در بیت هست، این دستگاه بر تازه بر اون وزیر اطلاعات و بر اون وزارتخانه می‌تواند اعمال نفوذ. پس از اون شخص دیگری است که در واقع از آشنایان آقای خامنه‌ای است به نام آیت الله خوشوقت. آیت الله خوشوقت پدر یکی از عروس‌های آقای خامنه‌ای است. این آقای آیت الله خوشوقت در واقع جنایت‌هایی است که کار اون توجیه کردن قتل‌ها و ترورهاست به لحاظ مذهبی، یعنی شستشو دادن به جوانان کلاس‌های دارد، کلاس‌های درس در واقع توجیهی، جوانان پاسدار یا بسیجی رو که در کلاس او شرکت میکنند توجیه میکنند که قتل‌هایی که به فرمان او یا گاهی از اوقات به فرمان آقا مجتبی انجام میشود، اینها همه دارای جنبه‌های مذهبی است و چنان شستشوی مغزی به این جوانان میدهد که اینها برای انجام هر گونه قتل و جنایتی آماده میشوند. در دوران خمینی دیدیم بارهایی که انجام شد، به خصوص قتل فجیع شاپور بختیار در کتیبه و یا قتل میکونوس و کشتن فریدون فرخزاد و ترور برادران اویسی و بسیاری ترورها و جنایت‌های دیگری که در داخل و خارج از کشور انجام شد. امروز هم همونها انجام می‌شود. موقع‌ها اندکی تفاوت کردن، افراد قدیر جابجا شده. این آقای آیت الله خوشوقت این هم دایره رهبری دارد. این خیلی خودش رو در مجامع ظاهر نمی‌کنه، می‌خواد یک وجاهت ملی برای خودش کسب بکنه. در یکی از مساجد شمال تهران به اصطلاح امام جمعه است، اما نزدیکی زیاد او با علی خامنه‌ای باعث شده است که او به خامنه‌ای در واقع پندهایی می‌دهد یا او رو راهنمایی‌هایی می‌کند و همونطور که عرض کردم در بسیاری از این قتل‌ها
شریک است و نقش اساسی در این جنایت‌ها داشته است. و یا شخص دیگری مثل حجت الاسلام صادق میرحجازی که در 20 سال گذشته این شاید نزدیکترین شخص به مقام معظم رهبری بوده. آنی از او جدا نمی شود، با هم هستند و این هم در طرح و نقشه بسیاری از قطعها برای کارهای اجرایی در واقع دست دارد. اون دیگری توجیه می کند، این نقشه اونها رو می کشد و وقتی که نقشه آماده شد و قرار است کسی رو از بین ببرن، اون وقت نقش آقای آیت الله خوشبخت ظاهر می شود که او بایستی قاتلین رو به لحاظ مذهبی توجیه بکند و اونها رو شستشو مقصود برای آماده بکنند برای جنگ. افراد دیگری هم هستن مثل مصباحی هست، مثل واعظ طبسی. این واعظ طبسی خودش و فرزندانش دارای ثروت بسیار بسیار کلانی شدند که آستان قدس رضوی امروز یکی از ثروتمندترین نهادهای مالی در ایران است و بعد اینها کارخانه‌های متعدد دارند، از کارخانه‌های قند تا کبریت‌سازی تا صنایع خوراکی تا مواد دارویی و مواد کشاورزی، صاحب زمین‌های بسیار زیاد، صاحب بانک‌ها، صاحب شرکت‌های هواپیمایی و بسیار رشته‌های مختلف مالی، ساختمان‌های متعدد مسکونی و تجاری و به هر آنچه که شما برای این نام بگذارید اینها صاحب هست. و خب این ثروتی رو که آستان قدس دارد که آقای طبسی نمی‌تواند به تنهایی این ثروت رو ببرد و ببلد، بخش عظیمی از این ثروت رو بایستی به آقای رهبر بدهد تا رهبر رو در این شغلی که دارد بگذارد، او به غارت و چپاول ادامه بدهد و مقام معظم هم سهم خودش رو بگیرد. آقا شما ملاحظه فرمایید در همون مملکت اینها حاضر نیستن یک بیمارستان بسازند، حاضر نیستن یک زایشگاه درست بکنن برای مردمان بی‌بضاعت و درمانده زابل و زاهد، حاضر نیستن در بلوچستان یک مدرسه بسازن، حاضر نیستن برای بلوچستان آب آشامیدنی فراهم، حاضر نیستن در کردستان کوچکترین واحد عمرانی رو ایجاد کنن. و از اون سو با تحریک اسرائیل و عربستان و آمریکا و امارات و غیر و ذالک و با پولی که از جیب ملت ایران و سفره ملت ایران میگیرن و خرج حزب الله و حماس و آدمکشانی نظیر اینها میکنن، دشمنانی برای مردم ایران آفریدن که اون دشمنان هم امروز پولهای گزافی خرج میکنن، تبلیغات زیادی میکنن که از این فلاکت و بدبختی که رژیم برای همیهنان ما در سیستان و بلوچستان، در کردستان، در کرمان، در آذربایجان، در خراسان، در گیلان، در مازندران و در جای ایران است استفاده میکنن و همه رو وادار به طغیان و شورش میکنن و آن وقت همین آمریکایی های جنایتکار نیست تعدادی رو که حتی به تعداد انگشتان دست نمیرسن به عنوان نمایندگان الاهواز و التبریز و الفلان در کاخ سفید دعوت میکنن و یا در مجلس که از اینها پذیرایی کنن برای اینکه ایران رو تکه پاره. این ثروت‌های بیکرانی که امروز متعلق به ملت ایران است، همه اینها برباد رفته است، یا توسط اینها سرقت شده و سعی نکردن در ایران یک آبادانی انجام بدهند، برای آنکه همواره هراسانند، برای آنکه میدانند که این یا زود ملت ایران اینها رو واژگون خواهد کرد و لذا ثروت ملت ایران رو بردن در باغ‌های خارج و فردا هم که اینها سرنگون بشوند اون ثروت‌ها همه از بین خواهد. شاید اندکیش رو ملت ایران بتواند باز پس.
ولی عمدتاً از کف ملت ایران می‌توان. و پس از این دو لایه که عرض کردم، لایه سوم بیت رهبری است. حالا این بیت رهبری تشکیلاتش از هر در واقع نهاد ریاست جمهوری که امروز شما در فرانسه سراغ دارید، در الیزه یا در آمریکا در کاخ سفید یا در هر کجای دیگر بیشتر است. واحدهایی دارد، بخش نظامی دارد. بسیاری از این سپاهیانی که از روزگاران پیشین همکاری‌های آقای علی خامنه‌ای بودن در این بخش نظامی بیت کار میکنن و کار اینها نظارت کردن بر سرداران دیگر است. اگر سرداری پی برده شود که کوچکترین حرکت که مظنون است انجام داده است، بلافاصله او بازنشسته خواهند کرد و یا او به زندان خواهند رفت. بخش مالی دارد برای رسیدگی کردن به همین ثروت بیکران و گسترده و سرمایه‌گذاری‌های کلانی که در خارج کردن. بخش بازرسی دارد که در واقع نوعی گشتاپست برای بیت آقای رهبر. بخش فرهنگی، بخش حفاظتی، بخش روابط عمومی، بخش روابط بین‌الملل و هر یک از اینها دارای زیر مجموعه‌هایی است. یک آخوندی هر کدوم اینها رو اداره می‌کنند و اون زیر مجموعه‌ها هم هر کدام برای خود دارای دفتر و تشکیلات جداگانه هستند و همین اینها زیر نظر بیت اداره میشه. این که بیت رهبری میگویند بسیاری از آخوندها در گذشته هم بیت داشتن، ولی بیت به این منظور بود که منشی داشتن، یکی دو تا طلبه یا آخوند جوانتر در اون دستگاه بودن و مردمی که می آمدند از آقایان مسئله بپرسند یا مسائل شرعیشون رو اینجا مطرح بکنند، این طلبه ها واسط میان مردم، بازاری ها و کسانی بودند که باورمندان اینها بودند و اون آقای مولایی که در واقع مجتهد بود و می توانست فتوا رو به هر نظر رو در باب مسائل مسئله. اما بیتی که امروز این آقا دارد دیگر بیت یک آخوندی نیست که حالا درجه اجتهادش مورد قبول است یا نیست. بیت رهبری است، یعنی کاخ باکینگهام است، یعنی الیزه است، یعنی کاخ سفید واشنگتن است با تمام اون تشکیلات عریض و طویل و بودجه کلانی که خود این بودجه هم در واقع سرباری است بر بودجه کل کشور. حالا اونهایی که هنوز به دنبال این هستن که آقا جمهوری خوب است یا پادشاهی، چون اگر این پادشاه که نقش تشریفاتی دارد چرا باید درباری باشد و حقوق بگیرد؟ خب شما چه توجیهی برای این مسائل و این خرج‌های کلان و عریض و طویل؟ برای آقای رهبر علاوه بر همه اینها یک گروه مشاورانی دارد که مشاوران هم به دو بخش تقسیم میشن. مشاوران معمم که از روحانیون هستند، این معممین خودشون به چند گروه تقسیم میشن. گروه آیات اعظام هستند. البته این آیات اعظام آیاتی هستند که به قاموس آقا میروند مثل مصباح یزدی و اینها خودشون رو همونطور که عرض کردم به پول و قدرت رو. اینها آیات اعظامی نیستن که نه مرجعیت این شخص رو قبول دارن و نه رهبری. اونها الان در زندان ها هستن و یا گوشه نشین هستن در خانه ها و خانه های اونها تحت نظر و اگر کلمه صحبت بکنن برای که به سر حسین علی منتظری در آمد به سر اونها هم دخل. بخش دیگر این معممین آقایان روحانیون هستن. اینا کسانی هستن که مراجع نیستن، به اصطلاح خود اینها آیات اعظام نیستن و اینها روحانی هستن.
تعدادشون بسیار زیاد است. اینها که امام جمعه هستند، اینها که نمایندگان ولی فقیه هستند در این سازمان، در اون سازمان، در وزارت اطلاعات، در ارتش، در دانشگاه ها، در هر کجای مملکت عده‌ای از این مفتران هستند و در واقع اینها کار نمایندگی آقا رو در اون سازمان خواهند کرد. و بعد گروه طلبه های جوان هستند. این زلنگی خامنه ای است در اینجا که او سعی کرده است که کسانی رو که در واقع دانش آموزان مدرسه طلبگی هستند، مدرسه دینی هستند و طلبه نامیده می شوند، اینها رو از حالا با خودش به گونه‌ای همراه کنند و به اینها امتیازاتی بدهد که زمانی که اینها فارغ التحصیل شدن و آمدن و کم کم حجت الاسلام شدن به حجت الاسلام و المسلمین و غیر ذالک، اینها در واقع وابستگانی باشند به همین سیستمی که آقا درست کرده است که فردا اگر ملت ایران فرصت داد و از این خواب گران بیدار نشد و استعمار همچنان خواست که اینها را نگه دارد و آقا مجتبی رهبر شد، جانشین آقا سیدعلی شد، اینها هوای آقا مجتبی رو داشته باشند. این هم به همین جهت درست شده است. اینها گروه طلبه های جوان است. اما از این گروه مشاورین در واقع معمم که بگذاریم، مشاورین مکلا هستن، خودشلواری هستن، خودفروشانی که اینها هم در مجلس هم، در دولت هم، در استانهای مختلف استاندار هستن، شهردار هستن و یا در سازمان ها رؤسای بانک های عمده‌ای هستن که اکثر این بانک ها هم متعلق به خود آقای خامنه ای است و اینها مثل حداد عادلی یا فامیلش هستن. دختر دادن به پسر او یا از او دختر گرفتن و با اینها وصلت کردن. اینها کسانی مثل عسکرآبادی هستن، مثل بادامچیان و آدم های نسیر اینها. و بعد گروه نظامیان هستن که این گروه نظامیان در واقع مشاورین نظامی رهبر هستن. اینها با اون نظامیان گروه اول فرق دارند. رهبر با اینها در باب مسائل دیگر گفتگو می‌کند، مثل قاسم سلیمانی برای کارهایی که سپاه قدس در منطقه انجام می‌دهد. و بعداً گروه دیگری وجود دارد که گروه قضات شهر و کسانی هستند که دادگاه‌های در واقع شهر رو در نقاط مختلف کشور در اختیار دارند و همه اینها برای دیدار و دستبوس مقام معظم می‌روند و در باب مسائل فقهی و حقوق اسلامی با رهبر مشاوره میکنن، چون رهبر اگر قرار است که جای فتوا بدهد که خب او دارای اون موقعیتی نیست که بتواند به درستی چیزی رو تشخیص بده یا دارای اون درجه اشتهاد نیست که بتواند فتوا بدهد. لذا لازم است که یک چنین مشاورین داشته باشد و اینها با دیدار به خدمت مقام معظم بروند و به او توصیه هایی بدهند، راهنمایی هایی بدهند تا مقام معظم بتوانند رهبری. در صورت کشور ما چنین کشور فلک‌زده‌ای است. کشور ما سرزمینی است بسیار زیبا، سرزمینی است باستانی، سرزمینی است پر از ثروت‌های ملی، ثروت‌هایی که متعلق به ما ملت ایران است، اما به علت جهالت ما ملت، به علت ندانمکاری‌های ما ملت، به علت ناسپاسی‌های ما ملت، به علت اینکه ما ملتی فهیم نیستیم، ملتی هستیم تابع احساسات، برخلاف آنچه که نیاکان ما توصیه کردند، درست اندیشی که سبب می شود که انسان درست کردار و درست گفتار و درست رفتار باشد، ما اندیشه رو
در طی سده‌های طولانی از کاسه سر بیرون کشیدیم به علت وجود خرافات مذهبی و وجود همین کسانی که امروز خود ما به دست خود اونها رو بر سرزمینمان و بر جان و مال و ناموسمان مسلط گردانیدیم. امروز اینها فرصت پیدا کردند که با آنچه که در طول این سده‌های طولانی تدارک دیده بودند، آماده کرده بودند و به لحاظ روحی به ما تلقین کرده‌اند رو امروز ثمرش رو ببینند، میوه‌اش رو بچشند و می‌بینیم که برای اونها ثروت و قدرتی که تصورش رو نمی‌کردن به وجود آورده و برای ما ذلت و بدبختی که تصورش رو نمی‌کردیم. باز هم اگر ما می‌خواهیم در قالب اصلاح طلب تصور کنیم که با این سیستم مافیایی می‌شود کنار آمد، اگر مثل آقای برک حسین اوباما تصور کنیم که با بازی گرفتن این جانیان به فطره و عقب افتادگان ذهنی و فکری می توانیم اینها را از این حکومت ددمنش خونریز به حکومتی دموکرات و تکنوکرات تبدیل کنیم، هم آن اصلاح طلبان به ظاهر ایرانی قافیه را باخته‌اند و هم نادانانی چون برک حسین اوباما. لذا بر ما ملت ایران فرض است که این پرده ننگین و در واقع دروغین خرافاتی رو که اینها در لباس مذهب در افکار و اندیشه های ما گسترده‌اند رو کنار بزنیم و با آگاهی، با حس میهن‌پرستی، با ادای احترام به یکدیگر، با دوستی و صمیمیت با یکدیگر، نه در تقابل و دشمنی با هم، زیرا او خواسته جمهوری اسلامی، خواسته علی خامنه‌ای است. بکوشیم تا این میهن دربند رو نجات دهیم و آن عزت و افتخاری رو که ما ایرانیان قاعدتاً شایسته اون هستیم به دست آوریم. به امید آن روز، به امید رهایی ایران و آینده ایران عزیزمان تا برنامه دیگر بدیم.